راه مستقیم من راه نجات، سجده می کنم به درگاه نجات. شاهان جهان غلام حیدرند، منم غلام حضرت شاه نجات. منم غلام حضرت شاه نجات. علی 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 دل علی دلبر علی سرور علی ره علی رهبر علی محشر علی جان علی جانان علی ایمان علی روح علی دیان علی رسوان الله الله الله. قد دل جویان قدم رویان، قد دل جویان قدم رویان. زور پاسویانی تو رگی سویانی، عالمی ایران از بیدد و ابرویانی. عالمی ایران به دست بالا علی و جم مولا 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 علی مولا